صدیقی ریغو امضاش انقدر تخمی بوده داشتن جعل کردن براش 1000 میلیارد تومن باغ و زمین خریدن براش. حالا داره گریه میکنه زنبسته، آخه بدبخت شده. خواب دیده مرده مصباح و مرده شوره ریدن براش. گفته در ضمن دفترچه حساب بانکیم گم شده. میدونستم یکی جثه‌ش که حتما خل شده. آخه دیرو دفترچه ما داد تا نگاه کردم توش، دیدم لامصب انقدر صفر ریخته توش که پر شده. حالا که فهمیده همه فهمیدن یه کار کرده عجیب. اروا عمش اینجوری ملت ها میخواد بدت فریب. وقت ساده رفته محضر امضا کرده امضا واقعی. اون 1000 میلیارد با امضا کرده جیب به جیب. اینم همین ریغو گفته از رهبرش. شایستگی های مقام معظم رهبری به قدری بالاست که شاید دیگر ضرورتی نداشته باشد امام زمان ظهور کنه. اینم همین ریغو گفته از رهبرش. چه سرازیر شده ان از دهنش. ریده بر هر که بود در انتظار، تف به عمامد و رهبر و ننه اش. رهبرت ریده با اون شایستگی، آنچه از او دیده این شاش است و گی. نیست ضرورتی به میتی میدوند، نمیتوند بیشتر از عظما بیریند. ملت ساکت چو باشد منتظر، لایقش آخوند و حرف مفت و زر. اونم یکی مثلی ناخوندی خنک، طولا را بخورد و تعریف کنه جوک. شما رام جمعه ها منتظر باشید، میتی بپرد بیرون بوگه سوک سوک. 12 قرن میتی قایم شده است، یکی بهش بوگه دامو بازی تموم شده. البته دیدید که این ریغو چی گفته. دیگه چشتون به مشه میتی نمیفته. اگه خواستید اوضاعتون تغییر کنه، آخوند باید زودتر گوشا گم کنه. این پدستگ هم که میشناسید، محال به این راحتی پاچه دونا ول کنه. دردش یه 4 لیتری بنزین و کبریته، غیر از این اوضاع همه مون خیته خیته. تا آخوند تو چاه مستراح نیفته، محال چشمون به آزادی بیفته. تا وقتی به بهانه دزدیم شده، یه کاری کن نکو هیچطور نشده. اینه تا آخوند ها این دزدیارم ها، فقر و بدبختی و چوبه دارم ها.